سلام علیکم. به چشم بزن. تکی. حتی حالشون بهتر شد؟ نه بسوی آوین تو جلو. آروین؟ آوین آروین بیا بخیر. آروین آقا نعمت کجا؟ نسلم نبود آزاد ما بیارم شد. ماشینش دم داره؟ با نسلم رضا بیاره که نسلم نبود. داره رزی. نسانش برده بود خونه پدرش؟ خوش میزه مامانی. بیا خبره توپ اسخطه یکی دوری چای صبحونه دادیم این کارگرا؟ بخور آروین بخور. میتونی خامرمه دا خادیم دا خسته نباشی روسا. دستتون در نکنه. سلام خوبی؟
دستتون در نکن. اوه چه هيدا ستارز آخرده مخ البرتقالي خدي ماما بیا بغلم بیا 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 بغلم بیا بیا ودا درام ماما كومارز شو لا لا هيدي لا يا جنون برا تعمل زرف رفشون يا برا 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 جنون no ماماني شوران
آبی تمیزا بشین تا براتون برنامه کودش بزن. صبر کن الان برنامه کودش زنم سید. خرابه. آرین بیا عقب بشین. آفرین. نباید بگیم اگه به مامانی یه دفعه گفتش که چی شد یه گلدون کجاست میگیم که پنجره بود بعد بود اومد شده بود برده بیا دست برو دست برو دست برو. برته. دستگاهی تبشونو بگیر. بیا دوید. بیا تا ماشینی خیلی خطر دامت الان تو بوده دید خیلی تب داره؟ سلام خوبی؟ ما نتونستیم آجر بیاریم. چی؟ من با این مسئله فروش بحثم شد. گفت شما از قبل بردی بارتو
یعنی برادرشون رو بودی که من باش چیز کردم و آزار آوردم. گفت شما بردی، گفتم مثلا با شما صحبت نکردم، برادرت اینجا بوده که من بار ازش گرفتم. گفت برادرم اینجا نیسته، به محض که اومد اینجا بیا پیش خودش از خودش بار بگیر و موسا اینا رو چند چند اینجا چیز؟ سلام داشت بابا چته؟ ها؟ چته؟ چی؟ چته بابا؟ کجا اومدی؟ نخواست شد واقعا اینجوری 2-3 دفعه قطع میشن، نمیدونم یعنی چشونه. مشکل است. یعنی چه؟ بابا تماس بگیرم. هیچ کنم بالا بره چون میزنه میپره برق. اینا که ربطی به هم ندارن. سیم بالا بر جداگونه است، این سیم هم جداگونه است. هر 10 دقیقه یه بار میرن برق. پیام داده که بعدا با شما تماس میگیرم. پیام داد گفتم بیاد اینجا. چش میگم؟ ببینم مشکل است چی. داد نه نه بگو نه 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 دست آقا این پیموکار میگه من اینجوری باشه کار نمیکنم. مساله جور نیست، باید همیشه مساله‌تون آماده باشه. بگو پیموکار کاشیکار. کار؟ آره. ما قرارداد نوشتیم که مساله همیشه آماده باشه. اینجوری باشه ما نمیتونیم کار کنیم. منم بهش گفتم من الان لباس گرم میپوشم میام سریع مساله رو. چی میخواد الان؟ یه مقدار باید کاشی بدیم بالا و یه مقدار هم شن و اینا. شنیتی نداریم بالا. باشه به من نگفت من بهش شه. گفتم مشکل برق داریم الان، ما بخوایم با بالا بر کار کنیم برق با این قطع میشه. بذار تا آقای برقکار داره میاد چک کنه. گفتم من نمیتونم بیکار کنم.
حالا بریم یه چند تا فرغون بکشیم نهایتش بقیه رو قطع میکنیم چون اونا بیکار نشن. باش. آره جانم یه باشه یه چند تا شن و اینا بکش واسه ما بالا. ما نداشتیم یه فرغون آخریش بود. شما تا اینا کار کنیم من آجر رو براتون می‌بردم بالا همشه. خیالت راحت باش. راحت باش. با یه فرغون دیگه بیشتر نداریم. اگه خواهی شما دیدید دیشب من خودم وایسادم با خانمم میشه شما رو دادیم بالا. آره میدونم. گفتم من فکر کردم سال روی یه رو. من فکر کردم دیگه اینا تموم شد دیگه نمیاد. نه من رفتم حالا رفتم فرغون. باش دست در. خواهش می‌کنم ببخشید. سلام. آقا شما بمون بالا منم این فایل پر میکنم چی؟ باش. تو مشکل نخور. برو بالا. راشد میخوای برم بالا؟ بمون بلازم با ماهان بعد میاد همه رو میدم آجو کاشی را اعلام بخش کرده؟ بله با اون خسته نباشی. قرمز بیارم؟ یه دونه قرمز دیگه بس. واسه دادیم بالا یه چند تا فرغونم آجر بدیم بالا. دست در نه. میگه واسه فردا یه بس اینا بس اندازه امروز و فردا هست. اون آجر هم میدونه. باشه. آجر. آجر برعکس کنه که نیفتن.
میاد یه بار حالا بذار گلی شما بکشم. مواظب باشید. مواظب باشید. برو اونور. برو. یه موقع هر کاری مثلا شاید اینجا اتصالی چیزی کرده باشه یه باش صحبت کن. من اینجا نبودم که ببین هر مشکلی بوده با خودش بگو. طبیعت کرامو برکار فقط یه ذره مؤدبانه خوش برخورد. آفرین. استاد هادی سلام علیکم. خوبی؟ خسته نباشی. خدا زمین برداره. تو یکم عجله کن ما کار داریم. خوبی؟ پشت تلفنم سلام. صحبت کردم. ما موقعی که بالابر رو روشن میکنیم خب منم به اون آقایی که اینو بس کرده باید صحبت دارم این محافظ مجلس ندارم ممکنه این چلی دوست بوده. یعنی چی؟ رسیلی چون که فشار تانه پشتش یه بالا یعنی این دوتا با هم وصله مشکل از اینجاست؟ پس شما برقراری اونم برقرار بوده با اونم تماس گرفتم گفته هیچ وقت نمیتونه مشکل از این وقتی باشه. که من الان نکنم مشکل نه ولی این بغل ممکنه رسیلش چون ضعیفه کارت ضمانتی باید باشه. زمان خیلی کارت الان باید ضمانتی باشه. نه آره اینا بعد راستی باید ورد ببین مهندس این الان ببین برق داخل ساختمان هم روشنه. میگی یه لحظه بالابر رو روشن کنه. استاد فرید یه لحظه بالابر رو روشن کن. ببین این برق من نیسته اونو داخل ساختمان برق ساختمان. بیا فرید آره اینجا کام چیز شد فرید. الان شما چی درس میدید؟ الان کامل دارم با سیمت زازنا با سیما؟ سیمت داخل این اومده. خب یعنی من بگم بیاد اونا رو هر کدوم رو جدا بندازه اگه اون واقعی مشکلی پیش اومد چی؟ هزینه اون رو پرداخت میکنی؟ نه دریافت کنی. هزینه‌شو پرداخت میکنی؟ باشه پس من الان باش تماس میگیرم میگم بیا اینا رو جدا از هم کار کن. خب چیکار واسه سی صف میتونی اینا قطع کنم؟ خب تو بالابر کار کنی؟ این تو قطعه رو بالابر کار کنی؟ بالابر کار میکنه آره. خب نه باقی جداه.
بگو تا دارمش. خب مدینه که مجموعی رو در بیارم داخل اتصالی میکنم. شهر رسیدگی داره سه اینم چه جواب میده. چشه؟ جواب میده. رفت امتحانی دارم. نه امتحانی نشد. اگه مطمئنی برو پاکارش. اگه مطمئن نیستی دست بیار. من اصلا فعلا برق نداشتم. اینا مسائلی میخواستن یا باید مسائلی میدادن باید یا باید بیدرمی. میگم از بگو درستش کن. اینو در بیا. خب بعد یه هفته چیده کات با بالا برای اینا تموم شد. خب دوباره قصد میکنم. دست در نکنه. باش این به خاطر چی رنگ داره اون فشار بهش میادم. باش اینا دست در رفته. اوکی. فقط احتیاط کن چون احتیاط شرط اولیه. آره این در کاور بگیر اینو آره صبحی با مصرف با چسب بردار بذارید از کامل. صفحه بالا هست؟ آره بزن بهش کسیدش مشتره آره سمدر میره. سمدر میره. بابا بیا بیا بیا. 38 نیمه بخ تا خوب بابا بخ تا خوب ازم بخ ازم تا خوب ازم فکر کنم خودم سلام ببینیم. نرسیست که بیاد. چرا؟
پلاس چای آماده؟ چای کاجرا بدی؟ بریم دکتر. من یه قرصی خوردم الان تا بهتر میشه. بابی بیا زنبی بیا بابا میترمه بشه بابا جون عزیزم بیا بابا دارو میگیرم بترمه بشه بابا Versi. آرمین عزیزم بشی اصلا نه بشی خب من مریضم خب من مریضم سکن دستم بسرم بیا بغلیم نه بذارش بیا شکرم بدش فکر کنم اینا واسه فردا چیز ندارن کاشی و واسه راپله کاشی ندارن باید بریم از مغازه اون آقای که ازش خریدیم یه چند تا بسته بیاریم واسه فردا چه با مشکلی ندارن. صبحی هم به من گفتن چارچوب در ورودی رو بیار بشیم این ندارن جوش کار ساخته بریم از همون را چارچوب هم بیاریم هی میتونه کاپشن رو بیارم مغازش هم دیره بیمارستون دیره میرم چند دقیقه این توشه بگه اینش که تمام بیانزی توش نیام آخر باید شده تو بزن چایی رو بدم به این صاحب بریم رو بریم
هم بحث حجت رو واسه دومین بار سومین باره شروع کرد. بهش گفتم وقتی میخوای از حجت دفاع کنی پیش من صحبتشو نکن، برو پیش نصیب یا اصلا برو پیش مادرت اونجا حرف بزن. پای حجت رو تو زندگی من نچش. من این همه دارم بدبختی میچشم، دارم زد میچشم واسه اینکه 2 ریال پول ذخیره کنم واسه آینده بچه‌ها. نمیخوام خرج بشه واسه حجت. میگه نه حالا شما یه بار نمیدونم بیا این کار رو انجام بده، بیا برو خواستگاری براش. ما دیشب واقعا دیگه بحثمون شد. اصلا فکر کنم امروز متوجه شده باشی. آره متوجه شدم. هیچ صحبتی چیزی با من نکرده، هیچ گونه. ولی خب من بهش گفتم اینجوری بخوای پیش بری دیگه نمیتونم تحملت کنم. اینجوری بخوای پیش بری باید به فکر خودت باشی. من قراره با فاطمه زندگی کنم نه با حجت. کسی هم حالا دست من ناراحت بشه باسم دیگه مهم نیست. چرا؟ چون که من تذکر دادم، من یه بار طلاقش دادم، دوباره بخشیدمش، خودش هم اومد از معذرت خواهی کرد و گفت ببخشید و این حرفا. دوباره میخواد بره طرف حجت، یعنی میگه برادرمه، بازم دلم با حالش میسوزه. ولی خب نباید من تاوانشو پس بدم. من مقصر نیستم این وسط. الان هم یه موقعی شما اونجا ویدیو ضبط میکنی من اونجا نیستم، بهش بگو که واقعا نعمت. الان ببین من الان مریضم ولی میخوام یه سرویس بار ببرم یه پولی تو جیبم باشد. بگو با این حال مریضش هم داره تلاش میکنه یه 2 ریال پول در بیاره. کاری نکن که بینتون خراب بشه مثل قبل بشید. و به خدا من خودم هم دوست ندارم، ولی با رفتار اینجوری اخلاق اینجوری من اگه امروز رفتم خواستگاری و حجت، فردا باید واسش خونه جور کنم، فردا باید واسش یه عروسی چیزی سر سامون بدم، فردا باید یه جا کار واسش رو کنم. اینا بایدی میشه. حجت لقمه آماده میخواد، من نمیتونم واسش بگیرم. حالا باش صحبت میکنم هر موقع رفتم خونه. باور کن من الان حالم خوب نیست. میدونم. دیشبم تا دیر موقع آوین تب داشت، تبش هم الان بالا بوده. من گفتم اگه الان یه تبش پایین نیومد دیگه مجبورم ببرم بیمارستان بستریش کنم. یعنی شاید فردا بیای آوین اینجا نباشه مطمئن باشی بیمارستان بستری. چون دیگه دکتر گفته بود تا میتونید نبرید بیمارستان، چون اونجا واقعا خیلی ها مریض هستن. بعد خوب میشه. تو خونه بهتره، تو خونه درمونش کنید بهتره. ولی خب گفت 48 ساعت شما میتونید تو خونه چیز کنید، دارو بهشون میدی، اگه بهتر نشدن اون موقع ببرید بیمارستان. حالا این وقت من نبودم شما باید صحبت کنه، بگو که بیخیال ازش باش. آدرس اینجا رو بیان داد، شعبه دومشه. دوستا سلام. خب من اینجا در شعبه دومتونم. آها روبروی
در 90 کورو بیرون چهار تا زمینه گوی ها چهار تا زمینه گوی خورد خجاب خورد خورد ما بالا برو داخل ماشین آقا نمت بذار خودم بذارم بالا تو مریضی میتونم میذارم بالا نه نمیتونی مریضی فشار بهت میاد ببخشید ویدیو بگیرم آره بگیر رو کامرا بذاریم سالم هر چقدر سالم داخلشه بذار تو امشب احتمالاً برف بباره اینجا آره باید سریع امشب اگه تونستیم یه چند تا کاشو اینا بدیم رو پشتمون الو بله سلام چارچوب آماده یا نه آماده پیشگاه الان مغازش بسته باشه بذار بریم الان باش